رفقای گل خیلی مخلصیم. امروز اومدم قسمت دوم این لیمی میوزیوم. اینجا منزل آقای لیمی هست که خودش دوباره تعداد زیادی ماشین اینجا داره که الان که گذاشتن برای موزه و عموم میتونن بیان بازدید کنن. فقط زیبایی ماشینایی که وجود داره رو ببینید که چقدر قشنگه و چقدر نو، چقدر زیباست. واقعا اینا به اعتقاد من انسان‌های خاص بودن که این کالکشن رو تهیه کردن. این رو بتونیم بیاییم باید ببینیم. فلکس قورباغه‌ای و کروک بسیار چقدر باحال. این موتوره رو ببین. هارلی دیویدسون راحت 50 سالش هست این موتور. والکسواگن بیتل دو در سدان. اینم یه مدل دیگه هارلی دیویدسون. وکسهال جز برندهایی که دیگه ادامه پیدا نکرده. وکسهال بسیار قشنگ. اینو ببینیم بالا. واقعا عاشق ماشین بوده. یعنی شما نگاه کن، از ماشینای اسباب بازی و همه چی رو گرفته و جمع کرده تا ماشینای بزرگ. طی 40-50 سال که این کاری کرده چه ماشینای جمع کرده. این همون ژیان خودمونه و این ماشین نوه گذاشته اینجا. 1966 سیتروئن 2CV 14 سدان. این ببین چقدر زیباست. آقا این مرسدس بنز بچه ها. مرسدس بنز 1936 بنز 170. اینا جز اولین ماشینی بودن تو ایران. هم البته خیلی بچه بودم، تک و توک بود که بعدن دیگه نیست و نابود شد و الان اگه باشه فقط تو کلکشنی ها اگر داشته باشن. پسر اینو ببینی آبیه چقدر خوشگله. این آرم جلوشو ببین. این چیه؟ پروتایپ 1939. اینم که ماشین عجیب غریبی یه نفره. آلفا رومئو. جالب، آلفا رومئو همچین طرحی هم داره. این چیه؟ این سینگر. هم برند های خاص. این هم دوباره بچه آلفا رومئوه. طراحیشو نگاه کن، بعد چراغشو ببین چقدر خوشگله. بعد برندش اول آلفا رومئو به این شکلی اسکورپیون عقرب وسطش بوده. حتی ببخشید بچه فیات عذرخواهی میکنم، این فیات هست، عقرب وسطشه. و الان برندش میدونم فرق کرده. و طرح سقف رو ببین چه شکلیه. اینم یه کامیون کوچیک کاستوم مینی. اینم یه بی ام و بچه ها. بی ام و باورتون میشه همچین طرحهایی هم داشته. 1959 بی ام دبلیو. خیلی باحال. اینم یه نمای کلی از کل، مثلا چند تا ماشینمون بالا داره. یه نمای کلی هم براتون میگیرم. اینم پمپ بنزینشه زمان خودش. این یکی از سالوناشه بچه ها. دمتون گرم. مرسی که به این گزارش توجه کردید.